آمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. محترم جماعت، امروز 5 ماه صفر سال 1428 هجری مطابق 23 فوریه سال 2007 میلادی روز جمعه است. همه شما را با این روز سعید تبریک و تهنیت گفته برایتان از درگاه خداوند مهربان تن صحتی و خانه آبادی و سعادت آخرت را آرزو میکنم و دعا میکنم که خداوند هر یکی ما و شما را از فیض و برکات این روز سعید برخوردار بگرداند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. انبیا با 100 علم رفتند و تو هم میروی. اولیا با چشم نم رفتند و تو هم میروی. عاشقان با سینه افگار دایم اشکبار جانب خاکی عدم رفتند و تو هم میروی. دردمندان از غم دلدار نالان روز و شب در غم روی صنم رفتند و تو هم میروی. نازنین های جهان چون غنچه گل در شکوفت در خزان درد و غم رفتند و تو هم میروی. پادشاهان در غروری تاج و تخت و مال و ملک مانده ملک و جام جم رفتند و
تو هم میروی. هر مبارز سرکشی رستم اینان روزگار، در دل تیغی دو دم رفتند و تو هم میروی. آن بیابانگرد ابدالان سیاح وصال، سوی درباری کرم رفتند و تو هم میروی. رو غمی جان خور چرا اندر غمی نان مانده ای، نانخوران خال شکم رفتند و تو هم میروی. ای جنونی ناله کن تا زنده ای از هجر دوست، عاشقان سوی حرم رفتند و تو هم میروی. بله، نوبت به نوبت همه میروند و روزی می شود که در این منبر شما هم مرا نمی بینید و روزی می شود که من هم دیگر از این منبر شما را نمی بینم. اصلا زمانی فرا می رسد که دیگر ما در این مکان جمع نمیشیم، چرا که دیگر روزی جمعه نمی شود. چرا؟ برای آنکه آفتاب دیگر طلوع نمی کند که روشنی بخشد و روز شود و روز جمعه شود. چرا؟ زیرا آفتاب دیگر جای طلوع ندارد، زیرا آن وقت زمین هم فنا می شود و هر چیزی که هست فنا می شود. و همه این را خداوند تبارک و تعالی در آیت 26 سوره الرحمن با یک جمله کوتاه و زیبا خبر می‌دهد: کل من علیها فان. هر کسی و هر چیزی که در این عالم هست همه فانی می شود، همه نیست می شود، همه نابود می شود. و در آیت دیگر هم خداوند خبر می‌دهد کل شیء هالک الا وجهه. هر چیزی و هر کسی در عالم هست همه فنا می شود، همه هلاک می شود به غیر از ذات یگانه خداوند رحمان. و یبقا وجه ربک ذو الجلال والاکرام. همه فانی می شود بجز ذات یگانه پروردگار رحمان که صاحب جلال، صاحب بزرگی و صاحب اکرام هست. فبأی آلاء ربکما تکذبان. پس کدام نعمتی پروردگارتان را شما تکذیب میکنید، انکار میکنید؟ لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد. نه ای خدای رحمان، ما هیچ نعمتی تو را انکار نمیکنیم، بلکه ما در عوض هر ذره نعمتت تو را شکر میکنیم. شاید سوال دهید که چرا در قطار نعمتها خداوند مرگ را، فنا شدن را ذکر کرده است؟ آیا مرگ هم نعمت است؟ مرگ یک چیزی است که با شنیدن آن در جسم انسان، در قلب انسان یک ترس، یک واهمه پیدا می شود. اما چرا مرگ را، فنا شدن را خداوند در قطار نعمت ذکر کرده است؟ آیا مرگ هم نعمت است؟ بله، مرگ هم نعمت است. مرگ است که انسانی با ایمان وقتی که از دریچه مرگ می‌گذرد به جنت می‌رود. مرگ است که انسانی در عقیده خودش پابند و استوار وقتی از این عالم به سبب مرگ می‌رود به دیدار جمال پروردگار رحمان خودش مشرف می‌شود. مرگ است که انسانها را برابر می‌کند. پادشاه هم می‌میرد،
کارگر هم میمرد، بای هم میمرد، کمبغل هم میمرد. هیچ کس در نزد مرگ ایستاده نمیتواند. و یا حتی در تفسیر انوار القرآن از تفسیر الاساس برای نعمت بودن مرگ مثال میارن که اگر فرضاً دو پشه خدای تعالی نمیرانده ایستاده 5 سال عمر تید، در دوام 5 سال اطراف زمین را یک خبتی که غوثیش عبارت از 5 سانتی متر است پشه پیچانیده میگرفته است. یعنی مرگ است که این جانورها هم نوبت و نوبت می آیند وظیفه خودشان را تمام کرده می روند. بنابراین خداوند از فنا شدن این عالم زیبا، این زمین عجیب و غریب، این آفتاب روشن و گرم و این ماهتاب نورانی و این فنا شدن انسانهای گوناگون خبر می‌دهد که من همه شما را آفریدم، اما یک روز همه شما فنا می‌شوید. و بزرگی خودش را به ما خبر می‌دهد که تنها ذات یگانه او که صاحب عظمت و اکرام و بزرگی است باقی می‌ماند. و در آیت نوبتی خداوند باز هم رحمت خودش را، بزرگی خودش را به ما و شما بندگان اعلام میکند که یسأله من فی السماوات والارض کل یوم هو فی شأن. همین عالمی که ما و شما آن را دیده ایستاده ایم و چندین سال است که در آن زندگی میکنیم، به حساب حسابگرها امروز زیاده از 7.5 میلیارد فقط انسان زندگی میکنند. بغیر از این میلیاردها حیوان، میلیاردها پرنده در زمین و در هوا و میلیاردها جانورهای دیگر در زیر دریاها و بحرها. بغیر از این انسان و دیگر جانورها و جاندارها میلیارد درخت، میلیارد سبزه، گل، گیاه، همه اینها محتاجی که هستند برای آنکه وجود داشته باشند. همه اینها محتاج آفریدگار خود هستند. مثلا شما با شکم سیر، تنی صحت در مابین خانتان بالای کربه ملایم رو بالا غیریده استراحت کرده ایستاده باشد، اگر در فکرتان چنین خیال بیاید که همین لحظه خدا به من چی در کار، نعوذ بالله، کافر می شود انسان. اگر گفت که همین لحظه ای که من به هیچ چی لازم نیست، خدا به من چی در کار، من به خدا محتاج نیست، همون لحظه کافر می شود. چرا؟ برای که هر یک نفس انسان و هر چیزی که در عالم هست محتاج خدا است. چرا؟ برای که همه این عالم را نگهدارنده خدای رحمان است، رزق دهنده خدای رحمان است. بنابراین خدا میگه که یسأله من فی السماوات والارض، خداوند را هر چیزی که در زمین و هر چیزی که در آسمان هست هر لحظه میپرسد، از خدا میپرسد به من رزق ده، به من شفا ده، به من پول ده، به من چیز ده، به من این ده، به من آن ده، همه محتاج خدا. یسأله، میپرسند خدا را هر چیزی که در زمین و هر چیزی که در آسمان است. کل یوم هو فی شأن، خداوند هم تو ذات است که هر روز در همون یک شأن خودش، هر لحظه در همون شأن خودش خدای تعالی باقی و استوار است. یعنی هر لحظه کسی را رزق میدهد، به کسی شفا میدهد، کسی را از منصب خالی میکند، کسی را منصب میدهد،
کسی را مرتبه میدهد، کسی را از مرتبهش پایان میدهد، کسی را رزق میدهد، کسی دیگر را چیزی دیگر میدهد. یعنی هر لحظه خدای تعالی در یک حالتی است که همیشه حاجتی نه تنها انسان بلکه حاجتی تمامی عالم را برآورده میگرداند. شما تصور میکنید که یک خود 7.9 یا زیاده از آن میلیارد انسان وقتی که پگاهی از خواب میخیزد باید چیزی خورد. خدا به کسی کمتر به کسی زیادتر همه را تامین میکند. اما میلیاردها حیوان دیگر خب انسان باز کسب میکند، تجارت میکند و وقتی که فراست دینی نداشته باشد خیال میکند که خودم یافتم. اما آن پرنده هایی که پگاهی از خانه میبرایند به آسمان پرواز میکنند در شکم چیزی ندارند، رزق آنها را کی میدهد؟ همه آنها را خدا رزق میدهد. میلیاردها جانورهای دیگر در زیر آب برای آنها خوراک در کار، همه آن را خداوند تامین میکند. تمام چیزهایی که در زمین و در آسمان است از خدا هر لحظه میپرسند، خدا هر لحظه برای هر کس خواسته‌اش را میدهد. و وقتی که شما 2 ساعت پیشتر نیت کردید که من طهارت کنم یا غسل کنم نماز جمعه روم، این قوت و این انصاف به شما که داد، این توفیق خدا داد. وگرنه چرا آن هزارهای دیگر در جمعه اشتراک نمی کنند؟ وقتی که شما خواستید، شما نیتی می کردید، خدا شما رحمت کرد و این فضیلت را به شما داد که از همه کار دنیا خود را خلاص کنید و به نماز جمعه بیایید و از تفسیری آیات‌های قرآن بهره ور شوید و نماز جمعه را که برای هر یک فرد مسلمان فرض است آن را از گردن خود ساقط گردانید. در حدیث قدسی خداوند تعالی به بنده ها میگوید که یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم قاموا في سعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. ای انسانها و ای جنها، اگر همه شما آنهایی که حاضر هستید نه از اولین حضرت آدم سر کرده تا به امروزه، اگر همه شما در یک سرزمین جمع شوید و از من هر چیزی که میخواهید پرسید، من قدرت دارم که همه خواسته شما را برایتان دهم، اما از خزینه من آن مقدار کم شود که سوزن را در بحر زده گیرید آب بحر چقدر کم میشد، از خزینه من همین قدر کم میشه. یعنی با دادن خزینه خدا تمام نمیشه. پس کدامین نعمتی پروردگار را ما و شما انکار میکنیم که اینقدر نعمت هر روز و هر لحظه خداوند برای ما و شما داده ایستاده است. حضرت مقاتل در تفسیر این آیت میگویند که اصلا این آیت در حق یک یهودی نازل شد، سبب نازل شدنش که مردی یهودی گفت که یا اینکه یهودی ها همین خیلی عقیده دارند که خدای تعالی همه روز برای کار این دنیا بند است و روز شنبه استراحت میکند. عقیده باطلی یهودی ها همین است که روز شنبه خدا استراحت میکند. بنابراین خدای تعالی همین آیت را نازل کرد که کل یوم هو فی شأن. خدا استراحت، خدا خسته نمی شود که استراحت کند، خدا محتاج استراحت نیست، بلکه هر روز خدای تعالی در یک شأن و در یک حالت خودش باقی است. همیشه کار عالم را نگهبانی میکند، تأمین میکند. اگر خدای تعالی از کار این دنیا به قدر یک میجه زدن فارغ شود،
این عالم در همون یک لحظه میجزدن نیست و نابود میشود. همه این حرکت عالم را با تمام موجوداتش خدا هر لحظه نظارت میکند. فبأی آلاء ربکما تکذبان، پس کدامین نعمتی پروردگارتان را شما انکار میکنید؟ لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد. اما همین خیلی که متریالیست ها عقیده دارن که دنیا از اول بود و تا آخر هست، این دنیا تمام نمی شود. همین خیلی انسان ها می آیند نوبت به نوبت زندگی می کنند، از زندگی بهره می گیرند، می روند. نه برادران اهل اسلام، دنیا ابتدا داشت. ابتدایش آن روزی که خدا آفرید. دنیا انتها دارد. چقدر که از اولین آیت که در آغاز سوره گفتیم کل من علیها فن، همه چیزی که هست فنا شونده است، تمام شونده است، هلاک شونده است. این عالم یک روز تمام می شود. این خیلی که خدای تعالی انسان ها آفریدن گیرد و رزق روزی دادن گیرد و این انسان ها خوردن گیرند و بهره گیرند و عیش کنند و خدای نشناسند و خدای انکار کنند و از طاعت و عبادت سرکشی کنند و گناه و حرامش و خودشان آلوده کنند. این دنیا همه خیلی رفتن نمیگیرد، به حساب و کتاب نمیماند. سنفرغ لکم ایها الثقلین. این آیه خیلی تهدید سخت است برای انسان ها. خدا میگه سنفرغ لکم ایها الثقلین، من به زودی برای شما از تمام مشغولیت هایم خالی میشوم. خدای تعالی مشغولی نیست که به خاطر حساب کتاب ما و شما از راه مشغولیت دست کشید و بعدم برای حساب کتاب ما و شما وقت یابد، بلکه این به عقل ما و شما موافق خدا تهدید کرده است. مثال عادی، شما در مابین زمینتان کار کرده ایستادید یا در خانه کتاب خوانده ایستادید و فرزندتان بیرون به یک کاری نامعقول میکنند. شما اون تو کلتان رو میبردید، بچه‌م این کار نکن، این کارت خوب نیست. با کارتان رو دوام میدید، میبینید که فرزندتان حالی همون کاری نامعقول کراست. بچه این کار نکن، تو چیکار کاری احساسی باید کار نادرست. با کارتان دوام میدید، میبینید که بچه‌تان هیچ گفتان نمیگیره. اخیراً چی میگویید؟ اندک حاضر من کار شوم که چیکار میکنم؟ خداوند هم پیغمبر فرستاد، قرآن نازل کرد، علما سال به سال نو به نو میبرایند، کتاب مینویسند، مردم میفهمانند، قرآن تفسیر میکنند. گفتی خدای میگن، گفتی پیغمبره، این کارو کنید ثواب، این کارو نکنید گناه، اینش حرام، اینش حلال. این همه خیلی رفتن نمیگیرد. خدا تهدید کرده است که سنفرغ لکم ایها الثقلین. اوی انسان ها، من به زودی کار شما حساب و کتاب میکنم. این خیلی شما همتون نمیمانید. روزی فرا میرسد که خداوند هر یک انسان و هر یک جین از هر یک نفسی دادگیش میپرسد که در کجا صرف کردی، برای چی صرف کردی. هر یک دیرم یافتگیش میپرسد که از کجا یافتی، به کجا صرف کردی. پس انسان هایی که از خدا نمیترسند، نماز نمیخوانند، روزه نمیدارند، زکات نمیدهند، پاره میخورند، ریبا میخورند، عرق میخورند، دزدی میکنند، زنا میکنند، آیا از این تهدید خدا نمیترسند؟ سنفرغ لکم ایها الثقلین. های انسان ها، من به زودی برای حساب و کتاب شما خالی میشوم و هر یک نفسی حیات شما را حساب و کتاب میکنم. و حالا که خدا امکانیت توبه کردن، امکانیت طاعت و عبادت کردن برای ما و شما داده است که هر لحظه این، هر نفس این حیات برای ما نعمت است. فبأی آلاء ربکما تکذبان. پس کدامین نعمت خدا را ما انکار میکنیم؟ شما هر روز شاهد جنازه هستید، رفته ایستادن نوبت به نوبت، ما هم در نوبت ایستادیم.
اما آنها رفتن، دیگر برای آنها امکانیت توبه نیست، امکانیت عبادت نیست. اما امروز در اختیار ما و شما این چیز هست، این نعمت است. این نعمت خدای انکار میکنید، این نعمت خدای آیا ناشکری میکنید؟ نه خدای مهربان، نه خدای رحمان، ما هر یک نفسی دادگی در نعمت قیمت بها قبول میکنیم و در کوشش آن هستیم که هر یک نفسی را که نعمت برای ما است توی خدای رحمان را شکر گوییم. هستند در جمعیت حالا هم انسان هایی که نعوذ بالله کی دیده است و دنیای قیامت کی میشد نمیشد کو نشداست کو. این یک جرأتی نهایت سختی است از طرف انسان نادان و جاهل که به بالای باور نکردنش باز اینقدر جرأت میکند. خدا خطاب میکند که یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. او جماعه انس، او جماعه جن، او جنها، او انسان ها، اگر شما قوت داشته باشید، قدرت داشته باشید، قانون خدا به شما معقول نباشد، از زمین خدا و از زیر آسمان خدا برآمده روید. خانتان و فرزندتان که بتان گوش نکند حتی میگوید که اگر همین کاری من گفته که نکنی برام من به این خیل بچه در کار نه. خدا میگوید که معقول نیست، پس برا از بالای این زمین من و برو از زیر این آسمان من. آیا انسان قدرتی دارد که از این کره زمین بیرون رود و یا از این آسمان خدا بیرون رود و خودش را نجات دهد؟ در تمام هزار سالها انسان آنقدر ترقی کرده است که امروز به واسطه رکیته ها که میلیارد ها پول چقدر می شود، همگی چند کیلومتر از این زمین بالا می رود، به آسمان نرسیده است انسان. و برای یک کسب لباسی که سکافاندر میگوید برای ساختنش 2 میلیون دلار پول صرف می شود، به خاطر که چند کیلومتر از زمین بالاتر بود. به خاطر 2 کسب آسمان برآمده چیزی را دیدن و پیخست کردن از قدرت‌های خدا میلیاردها سوم چقدر میشد، بلکه تمام دولت‌ها امروز همین از خزینه خودشان بسیاری پول همین چیزها رو صرف میکنند، تنها به خاطر 2 یا 3 نفر. پس انسان آیا قوت یا قدرت دارد که از بالای این زمین خدا قهر کرده رود گوید من به معقول نه، یا از زیر آسمان خدا برآمده رود؟ و یا بعضی مفسرها میگویند که این آیت هم اصلا دخل دارد به روز قیامت، که آن روزی که خداوند تمام بنده هاش در یک محشرگاه جمع بکند، این خطاب در همون لحظه است که کنی اکنون کی از حساب و کتاب یا از عذاب خدا گریخته می رود. لا تنفذون الا بسلطان. قوت در کار، قدرت در کار که انسان گریزد، اما انسان قدرتش امروز معلوم است که تا کجا می رسد. فبأي آلاء ربكما تكذبان. اما خداوند در بالای این کره زمینش و در زیر این آسمان زیبایش و در زیر نورهای طلارنگ آفتابش این بنده ها مهلت داده است. کافر است، مشرک است، منافق است، فاسق است، گفتی خدای اجرا نمی کند، اما خدا بکند تو کذبه. کدامین نعمتی خدای رحمان را انکار میکنید؟
لا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد يرسل عليكم شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. شما از بالای زمین آن روز هیچ کجا گریخته نمیتوانید وقتی که خداوند در صحرای قیامت شما را جمع میکنه. چرا؟ در تفسیر ابن کثیر میگویند که زیرا اطراف صحرای قیامت را 7 قبط فرشته ها پیچانیده میگیرند و به بالای این یرسل علیکم شواظ من نار و نحاس فلا تنتصران. انسان وقتی میبیند که جای گریز نیست حرکت میکند به جای دو تاز میکند، اما یرسل علیکم شواظ، بالای آنها خداوند علنگه آتش را میفرستد و بالای آنها میسی گداخته شده را خدا میریزد. از پیش شما وقتی که علنگه آتش برآمد و از بالای شما وقتی که میسی گداخته شده را ریخته شد، پس کجا میگریزید؟ این آیت 35 سوره الرحمن است. خدا بندهاش خبر میدهد از عذابها و دهشتهایی که در پیش دارد. و خاطر چی؟ شاید اینکه در دلش ترس خدا پیدا شود، خدا را عبادت کند، حرامش حرام داند، حلالش حلال داند. به بالای شما آن روز وقتی میخواهید از عذاب خدا گریزید، علنگه آتش میبیاید و میسی گداخته شده بالای شما ریخته میشود. پس شما قدرت دارید که از این چیزها خود را خلاص کنید. فبأي آلاء ربكما تكذبان. اما حالا که چنین روز به سرتان آمده است، حالا که علنگه پیش شما را نگرفته است، حالا که میسی گداخته شده بالای شما ریخته نشده است، پس این مهلتی را که خدا به شما داده است که شاید با شنیدن این سخنهای خداوند و یک خلاصه آیت و از خدای خود ترسید و توبه کنید، آیا این نعمت پروردگارتان را انکار میکنید؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان لا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. و یک دهشت دیگری روز قیامت را خداوند خبر بدهد که روز قیامت روزی می شود که این آسمانی که با این قدر بلندی و زیبایی یک رنگ عجب به چشم انسان کیفیت بخشنده دارد و صلابتی که دارد پاره پاره می شود. وقتی که آسمان پاره پاره می شود از دهشت قیامت، دیگر کبودی آن به سرخ مبدل می شود. چلی که صدبرگ، گلی صدبرگ رنگ سرخ دارد، آسمان از دهشت قیامت پاره پاره می شود و به رنگ سرخ مبدل می شود. شما تصور کنید وقتی که به آسمان نگاه میکنید، دیگر این آسمان کبودی زیبا نیست، آسمان سرخی پاره پاره شده و خدا میگه کدی هم به مانند روغنی گداخته شده و رنگش مثل گلی سرخ. وقتی نگاه میکنید چقدر دهشت آور است. روغن که دیگر چیزی مایع است و صلابت ندارد و آسمان از دهشت قیامت به چنین حال گرفتار می شود. اما خداوند باز هم در زیر این آسمان کبودی زیبای خودش به بندگانش مهلت داده است. خدا را نمیشناسند، خدا را انکار میکنند،
نماز نمیخوانند، زکات نمیدهند، عرق میخورند، دزدی میکنند، زنا میکنند، زنها سطر رعایت نمیکنند، اما خدا باز هم مهلت داده است که این بنده ها شاید اینکه پشیمان شوند توبه کنند و هر لحظه این حیاتی که امروز در اختیار داریم نعمت است. فبأی آلاء ربکما تکذبان، پس کدام نعمتی خدای رحمان را شما انکار میکنید؟ لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد. نه ای خدای مهربان، ای خدای رحمان، ما هیچ نعمت تو را انکار نمی کنیم. ما هر یک نعمت تو را که میدانیم یا نمیدانیم تو برای ما داده ای. ما آن را میفهمیم یا نمیفهمیم که آیا این نعمت است یا نه، اما تو آن را برای ما داده ای. ما از آن استفاده میکنیم اما از آن نعمت خبر نداریم. ما در عوض هر یک نعمتی که به ما عطا کرده ای تو را شکر میگوییم. فیومئذ لا یسأل عن ذنبه انس ولا جان فبأی آلاء ربکما تکذبان. لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد. بعدا یک واقعه دیگری روز قیامت را یا صحنه قیامت را خداوند بیان میکند که فیومئذ لا یسأل عن ذنبه انس ولا جان. خداوند وقتی که قیامت را برپا میکند و تمام انسانها و جنها را در صحرای قیامت یک جا جمع میکند از اول تا به آخر، خدا میگه که دیگر آن روز هیچ کس از گناهش پرسیده نمیشه. هیچ کس، خدا هیچ کس نمیگه که تو بودی این گناه کردی یا تو بودی این گناه کرده یا تو بودی خدای این کار کرده، آیا تو بودی نماز نخوانده، آیا تو بودی زکات نداده، آیا تو بودی عرق خورده یا تو بودی